با کمترین مواد به راحتی میتونید یه زولبیای ترد و شیشه‌ای آماده کنید که فوق‌العاده خوشمزه است و به هیچ عنوان نرم نمیشه. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این زولبیا رو درست کنیم. ما احتیاج داریم به مقداری نشاسته گل، حتما از نشاسته گل باید استفاده کنید، و ماست تازه. ماستمون اگر که ترش باشه برای زولبیا بهتر هستش. اگر که شما از 100 گرم نشاسته استفاده می کنید باید از 100 گرم ماست استفاده کنید. میزان نشاسته و ماست در هر صورت با همدیگه برابر هستش. ماست رو مخلوط میکنم با نشاسته و خوب هم میزنم تا یک مایع غلیظ و یک دستی به وجود بیاد. دقت کنید که اگر ماستتون برای زولبیا ترش باشه خیلی بهتر میشه زولبیاتون، و اگر ماستتون ترش بود برای استراحت حتما بذاریدش داخل یخچال. اما اگر مثل من ماستتون شیرین بود، اون ظرفتون رو داخل یه نایلون قرار بدید و داخل محیط آشپزخونه بذارید به مدت 1 روز تا بمونه و به اصطلاح خمیر ما برسه. من 24 ساعت استراحت میدم به این خمیر. شما اگر که دوست داشتید میتونید بعد از 7-8 ساعت این زولبیا رو آماده کنید. الان بعد از 24 ساعت مواد من به این شکل در اومده. ببینید کاملا یک مواد غلیظ و نسبتا سفتی هست. این مایع رو ما الان باید با آب به اصطلاح مجازش کنیم. اگر دوست داشتید که زولبیاتون سفید رنگ باشه لازم نیستش که داخلش زعفرون بزنید، ولی من دوست داشتم یه مقدار رنگ زولبیام حالت زعفرونی داشته باشه. به خاطر همین آب سردی که داشتم به موادم اضافه می کردم یه مقدار زعفرون هم بهش زدم. آب رو کم کم اضافه کنید تا غلظت موادتون اندازه بشه. ببینید مواد باید غلظتش طوری باشه که شما وقتی که مواد رو میریزید روی همدیگه انباشته نشه. باید به این شکل در بیاد. مواد من اولش یه مقدار صفر بود، 3-4 قاشق غذاخوری مجدد بهش آب اضافه کردم و به این مرحله رسید. روغن رو میذارم داخل مایتابه یا قابلمه تا داغ بشه. یه سیخ چوبی داخل روغن بزنید، اطرافش که حباب ریز زد نشون دهنده داغ بودن روغنتون هست و میتونید زولبیا رو داخلش سرخ کنید. من از یک رینگ استفاده کردم تا زولبیا هم کاملا یک دست در بیاد. یه دونه زولبیا رو اول امتحانی میریزیم داخل روغن تا ببینیم که آیا خمیر ما درست هست یا نه. خمیر رو ببینید من وقتی که داخل روغن پایپ کردم یه خمیر کاملا نازکیه که لوله‌ای نشده. این نشون دهنده اینه که مواد من نارس بوده، پس مجبورم که از یه مقدار خیلی کم جوش شیرین استفاده کنم. اندازه نوک قاشق چایخوری بهش جوش شیرین میزنم، خوب هم میزنم و بعد هم داخل روغن پایپ میکنم. اگر زولبیاتون خیلی نازک بود و جوش شیرین رو هم زده بودید 2 علت داره. یا اینکه موادتون خیلی شل هست که باید یه ذره حدود نصف قاشق غذاخوری بهش آرد اضافه کنید، یا اینکه نوک قیفتون خیلی تنگه، باید یه مقدار با قیچی بگیرید تا بازتر بشه. بعد از اینکه زیر و روی زولبیا رو سرخ کردید داخل روغن، داخل شربت بار داغ بریزید. حتما شربت بارتون داغ باشه. داخل شربت فرو کنید که زولبیاتون دورنگ نشه. زولبیاها رو بعد از اینکه داخل شربت زدید به هیچ عنوان روی هم نچینید که خمیر رو نرم میشه. بعد از اینکه سرد شد میتونید روی هم قرار بدید و بعد هم روی زولبیاتون رو نپوشونید که پوشوندن روی زولبیا هم دلیل نرم شدن زولبیا هستش. زولبیای داغی رو که انداختید داخل شربت داغ حدوداً 10 دقیقه تا 1 ربع داخل شربت بمونه و بعد از داخل شربت خارجش کنید. شربتی رو که آموزشش رو دادم رو اگر خواستید استفاده کنید حتما یه مقدار رقیق‌تر بردارید که مناسب زولبیا میشه. از اینکه تا انتها با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.